سلام، من حسام هستم و امروز میپردازیم به دوربین گوپرو هیرو 8 نسخه بلک. این دوربین رو با هم آنباکس میکنیم ببینیم که داخل جعبش چی وجود داره. البته یادمون نره که گوپرو برندیه که استانداردها رو در زمینه دوربین‌های اکشن کامرا تعیین میکنه به خاطر مقاومت و کیفیت بالایی که داره. من این دوربین رو با قیمت 8 میلیون تومان به تاریخ امروز 14 مرداد از سایت دیجیکالا خرید کردم. میتونید با هزینه کمتر برید سمت برند DJI اوزمو اکشن رو خریداری بکنید یا برید سمت برند شیائومی دوربین‌های اسفیر و یی رو خریداری بکنید. اگر کیفیت فول HD شما رو راضی میکنه من دوربین گارمین رو پیشنهاد میکنم و اگر میخواید که هزینه خیلی کمتری رو بپردازید پیشنهاد میکنم که دوربین کیوب پلاس از برند پولاروید رو خریداری بکنید. این دوربین توی اکتبر سال 2019 معرفی شده بعد از دوربین گوپرو هیرو 7 و ویژگی هایی که داره بهبود یافته همون دوربینن. مهمترین نکته هایپر اسموس 2 که گوپرو به صورت ویژه بهش پرداخته. بریم جلوتر بررسی بکنیم ببینیم که ویدیوهاتون چقدر نرم و روونتره، چقدر بهتون کمک میکنه که ویدیوهای حرفه‌ای‌تری رو داشته باشید. همراه من باشید. کلا دوربین‌های اکشن کامرا ساخته شدن برای شرایط سخت و ویژه مثل فعالیت ورزشی که اون موقع نمیتونید از دوربین‌های عادی استفاده کنید به خاطر سایز و وزنشون. این دوربینا خیلی به کار میان. همین موضوع میتونه این وجه تمایز جدی بین این دوربینا و دوربین‌های گوشی باشه. اینکه میتونید جای مختلف به کمک اکسسوری‌های عجیب غریبی که برای این دوربین وجود داره نصبشون بکنید تا یه سری تصویر جذاب رو داشته باشید. بریم برای جعبه گشایی و ببینیم که داخل جعبه چی وجود داره. قبل‌تر از اون به خود جعبه میپردازیم. نگاه کنید چه جوری دوربین طراحی شده وسط آب و گل و این ماجرا اشاره میکنه مقاومت بالایی که این دوربین در مقابل گل و لای آب داره. یه سنسور 12 مگاپیکسلی قرار داده شده به همراه قابلیت تصویربرداری با رزولوشن 4K و 60 فریم بر ثانیه تا 10 متر. این دوربین زیر آب مقاومت داره و البته قابلیت لایو استریمینگ با کیفیت فول HD. یه نکته ای رو بهتون بگم، میتونید با خریدن کیج مخصوصی که برای این دوربین وجود داره قابلیت مقاومت آب از 10 متر رو به 50 متر افزایش بدیم. بریم جعبه رو باز بکنیم ببینیم که محتویات جعبش چیه. اینجا یه دونه محافظ قرار داده شده که دوربین موقع حمل و نقل آسیبی بهش وارد نشه. دوربین رو من میذارم کنار و خود جعبه رو باز میکنیم. برچسب‌هایی که به روال معمول توی جعبه‌های گوپرو قرار داده شده به همراه یه سری دفترچه‌ای که خب میتونید اونا رو مطالعه بکنید. دیگه توی جعبه باز که می‌کنیم یه کابل تایپ سی به USB معمولی رو داریم برای شارژ کردن دوربین و البته یه مانت که به صورت خمه برای کلاه کاسکت استفاده میشه. واسه این برچسبی که داریم میتونید اون رو نصب بکنید روی کلاه کاسکت یا هر سطح دیگه که به صورت خم باشه. یه باتری داریم با ظرفیت 1220 میلی آمپر ساعتی که خب میبینید یه رنگ آبی اینجا زده شده که مختص میکنه این باتری رو برای استفاده روی هیرو 8. البته که چون فرمش دقیقا مثل ورژن قبلیه میتونید از باتری هیرو 5 و 6 و 7 روی این دوربین استفاده بکنید. مانت این دوربین رو داریم که توی ورژن 8 به صورت جدید طراحی شده. حالت تاشو داره میره تو خود بدنه و به خاطر همین موضوع جایگاه باتری از زیر به کنار تغییر کرده. با پایین کشیدن اینجا یه رنگ قرمز پیدا میشه که اشاره میکنه باز بودن این جایگاه باتری و وقتی که باز میکنید به راحتی از این سمت درش جدا میشه. این به خاطر اینه که پورت شارژ هم همینجا قرار داره. پورت USB تایپ C و البته جایگاه مموری میکرو SD که میبینید خیلی ریزه، مقدار سخت دسترسی بهش، اما اونم همینجا قرار داده شده. قبلتر اونا یعنی توی ورژن 7 این سمت بودن اما الان دکمه خاموش روشن این ور قرار داده شده به همراه دکمه شاتر که بالای دوربینه. پشتش هم که گفتم صفحه LCDه. اگر دقت بکنید یه تفاوت عمده که این دوربین با ورژن‌های قبلی داره علاوه بر بزرگتر بودنش بیرون زدگی لنز دوربینه که توی ورژن‌های قبلی یه مقدار لنز بیرون زدگی بیشتری داشت. به خاطر این بود که لیر آخر یا این محافظ لنز قابل تعویض بود. اگر خط و خش روش میافتاد میتونستید با پیچوندن اون لنز رو یعنی اون آخرین لایه‌اش رو تعویض بکنید، اما توی این دوربین به صورت فیکس طراحی شده. دکمه‌های دوربین گوپرو هیرو 8 خیلی طراحی خوب و
بزرگی دارن، باعث میشه که توی موقعیت‌های مختلف خیلی دسترسی راحت و سریع بهشون داشته باشید. بریم این دوربین رو توی دنیای واقعی تست بکنیم ببینیم که چه نتیجه‌ای داره. خب می‌بینید که اینجا با وجود اینکه دوربین روی دسته، ویژگی هایپر اسموث 2 چقدر داره کمک میکنه به نرم‌تر شدن حرکت تصویر. حالا من سعی کردم یه مقدار با سریع‌تر کردن حرکت این ویژگی رو به چالش بکشم که نتیجهش رو با هم داریم می‌بینیم که باز هم تونسته خیلی کنترل خوبی داشته باشه. یه تصویر تایم لپس رو با این دوربین ضبط کردم روی حالت 4K، یه کراپ 100% هم، یعنی حالت فول اچ دی. دوربین رو روی خودرو نصب کردم تا ویژگی هایپر اسموث رو وقتی که دوربین روی وسیله نقلی نصب شده تستش بکنیم و نتیجه رو می‌بینید که چقدر خوبه. تصویر خیلی درستیه. داینامیک رنج هم داینامیک رنج واقعا قابل قبولی. وقتی که از نقطه تاریک به نقطه روشن میریم این ترانزیشن خیلی نرم اتفاق میفته و این ویژگی که به خوبی توی گوپرو هیرو 8 تعبیه شده برای داشتن تصویرهایی حرفه‌ای‌تر. حتی تو شات هایی که نور از پشت به سوژه میتابه مثل این تصویر میبینید که داینامیک رنج چقدر خوب کنترل میکنه و جزئیات رو از دست نمیدید و میبینید که چه کارهای جذابی میشه با این دوربین انجام داد و کمک میکنه به شما که اگر خلاقیتی دارید ازش استفاده بکنید با این ویژگی که توی این دوربین وجود داره. یه مقایسه سریع هم بین سرعت 60 فریم بر ثانیه و 240 فریم بر ثانیه دیدیم. دوستانی رو داشتیم که کار پارکور انجام میدادن، دوربین رو روی برد یکیشون نصب کردیم که هم ببینید که توی اکشن چه عملکردی این دوربین از خودش ارائه میده. میبینید که هایپر اسموث هم به کمک اومده و نتیجه رو مشاهده میکنید. اگر نور صحنه نور بهتری باشه و مثل اینجا عدد ایزوی پایین تری باشه تصویر با کیفیت تری رو خواهیم داشت. میبینید که چقدر جذاب وقتی که بتونید از این قابلیت توی جای درست استفاده بکنید. اینجا با رزولوشن 4K و سرعت 60 فریم بر ثانیه تصویر برداری کردم تا بهتون ذهنیت بده که چقدر میتونید کیفیت رو انتظار داشته باشید از این دوربین و یک کراپ فول اچ دی برای دیدن جزئیات بیشتر توی این رزولوشن. اینجا هم توی محیط داخلی تصویر برداری شده برای اینکه باز ببینید که سطح نویز توی این دوربین به چه ترتیبه. کمک میکنه که انتظاراتتون از گوپرو هیرو 8 نسخه بلک واقعی تر باشه. و ویژگی هایپر اسموث وقتی که دوربین روی دسته. و در انتها تصویربرداری دوربین توی حالت شب که بهتون ذهنیت میده که با چه کیفیتی میتونید این کار رو انجام بدید. خب با تصویر اول شروع میکنم و قبل و بعدش رو بهتون نشون میدم که چقدر رنگ ها میتونن تغییر بکنن وقتی که به صورت را عکاسی میکنید. یا توی این تصویر که میبینید سایه ها چه مقدار قابلیت ریکاوری دارن و این یه امکان خوبیه که توی دوربین گوپرو هیرو 8 قرار داده شده. قابلیت فوکوسینگش رو با هم چک کردم که چقدر میتونیم به سوژه نزدیک بشیم و این فاصله حدود 30 سانتی متره. توی این تصویر هم میبینید که نقاط روشن یا هایلایت هامون چقدر قابلیت ریکاوری دارن و توی تصویر آخر دیستورشن رو میبینید که به چه میزانیه. وقتی که سوژه وسط کادره میبینید که با چه اعوجاجی مواجه هستیم. در کل به نظرم واقعا این دوربین کیفیت صدا و تصویر بالایی داره، مخصوصا در مقایسه با ورژن قبلی همین دوربین یعنی گوپرو هیرو 7 میتونید که انتظار کیفیت بالاتری رو داشته باشید. اما ای کاش طراحی قسمت باتریش یه مقدار متفاوت‌تر از این بود. برای شارژ کردن دیگه هر دفعه لازم نبود که قسمت باتری رو باز بکنید و درش هم گاهن در بیاد بیرون. اما نمره خوبی رو از بابت کیفیت میگیره این دوربین. این ویژگی هایپر اسموث هم دیدید که به چه ترتیبی عمل میکنه. ویدیوهاتون خیلی حرفه‌ای‌تر و خیلی نرم و روونتر به نظر میرسه. ممنونم که همراهی کردید، این ویدیو رو تماشا کردید و کامنت هایی که میذارید خیلی باعث دلگرمی کمک میکنه که هر هفته ویدیوهای بهتر رو براتون تولید بکنیم. امیدوارم که این روند ادامه پیدا بکنه. مرسی.